حلوای زعفرونی باید همین اندازه لطیف و خوشرنگ و فوق‌العاده خوشمزه باشه. سلام خوشمزه پزای کانال با آشپزخونه کیمیا خیلی خوش اومدین. امروز با هم حلوای زعفرونی آماده می‌کنیم که برای ماسوره زدن فوق‌العاده عالیه و حتی میتونید به صورت ساده تزیینش کنید. بریم که با هم درستش کنیم. 1 لیوان آب، 1 لیوان شکر داخل ظرف میریزیم. من از لیوان فرانسوی استفاده کردم. اندازه ها رو با لیوان و با گرم داخل کپشن براتون می نویسم که به راحتی بتونید تهیهش کنید. مواد رو میذاریم روی حرارت کاملا ملایم تا شکر داخل آب خوب حل بشه. اصلا شهد ما نباید زیاد بجوشه و آبش خشک بشه و بهتره که اول شکر حل بشه، بعد گلاب و زعفرون و هلو بهش اضافه کنید تا اینطوری این موادمون طعمشون رو خیلی بهتر به محلول ما بدن. بعد از اینکه شکر حل شد 2 قاشق شربت خوری زعفرون دم کرده اضافه میکنیم، 1/4 لیوان فرانسوی گلاب اضافه میکنیم و نصف قاشق چای خوری پودر هل. بعد از اینکه مواد رو کامل ترکیب کردیم ظرفمون رو کنار میذاریم. 3/4 لیوان فرانسوی آرد سفید رو داخل تابه میریزیم و روی حرارت ملایم تفت میدیم حدوداً 20 دقیقه تا بوی خامی آرد گرفته بشه و آردمون یک مقدار حالت نخودی پیدا کنه. فقط خیلی باید حالت نخودی روشن باشه. اگر بیشتر تفتش بدید رنگ حلواتون تیره تر میشه. و حتما نکته تفت دادن آرد رو دقت کنید. بعضی از حلواها که به کام دهان میچسبه به خاطر اینه که آردشون سیر تفت نشده، به اصطلاح آرد رو خیلی خوب تفتش ندادن. آرد باید بعد از تفت دادن اگر دقت کنید میبینید که یه حالت سبکی پیدا میکنه و کامل اون بوی خامی آرد گرفته شده. بعد از اینکه آرد سفید کاملا تفت داده شد 1/4 لیوان فرانسوی بهش آرد نخودچی اضافه کردم که طعم حلوا رو لذیذتر میکنه. حدود 3-4 دقیقه روی حرارت ملایم آرد نخودچی رو هم با آرد سفید تفت میدیم. منتها زیاد نباید روی حرارت بمونه که آرد نخودچی نسوزه. بعد از تفت دادن آرد رو حتما الک کنید و بذارید مجدد روی حرارت و روغن مایع به میزان 50 گرم و 50 گرم کره به آردمون اضافه میکنیم. روی حرارت 1-2 دقیقه تفت میدیم. اگر که خواستید رنگ حلواتون خیلی بیشتر تیره بشه حتی میتونید توی این مرحله بیشتر تفت بدید تا رنگ حلوا تیره تر بشه. من توی این حالت شربت رو دیگه بهش اضافه میکنم چون احساس میکنم که رنگش عالی شده و حرارت تابه رو خیلی خیلی کم کنید یا خاموش کنید و بعد شربت رو اضافه کنید تا خیلی زود شربت بخار نشه و حلوای شما خشک نشه. کامل تفت بدید و دوستان دقت کنید که این حلوا رو اگر بخواید از حالت ماسوره استفاده کنید که نیازی به گهواره کردن نداره و همینطور باید حلوا از حلواهای عادی که درست میکنیم یک مقدار شلتر باشه. اما زمانی که هم میزنید مثل من کامل باید حلواتون از ظرف جدا بشه. به این مرحله که رسید میتونید از روی حرارت برش دارید. اگر خواستید که حلوا رو به صورت ساده و به صورت ماسوره داشته باشید میتونید یک قسمتی از حلوا رو که برای ماسوره زدن نیاز دارید 5 دقیقه زودتر بردارید و مابقی حلواتون رو تفت بدید و گهواره کنید و برای تزیین آماده کنید. ببینید هنوز یک مقدار شل هست و من این رو باید تفت بدم. زمانی که برای ماسوره زدن آماده میشه به یک همچین غلظتی باید برسه. ببینید من الان گهوارش نمی کنم، فقط میخوام غلظت حلوا رو به شما نشون بدم که این حلوا برای ماسوره زدن عالیه. من از سرماسوره روزت استفاده میکنم و به این شکل باید حلوا رو
ماسور زرد. شما از هر مدل ماسوره‌ای که دوست داشته باشید میتونید استفاده کنید. اول یک لایه ساده رو داخل دیس ریختم و بعد به این شکل که میبینید حلوا رو تزیین کردم. امیدوارم که از این حلوای زعفرونی فوق‌العاده لطیف و خوشمزه استفاده کنید و از این ویدیو لذت برده باشید. بهتون پیشنهاد میکنم که حتما امتحانش کنید، پشیمون نمیشید، فوق‌العاده خوشمزه است. طرز تهیه حلوای 3 آرد رو هم اینجا با شما به اشتراک گذاشتم با تمام نکات و فوت و فنش. حتما ببینیدش. از اینکه تا انتها همراه بودید سپاسگزارم. خدا نگهدار.